یک کمپرسور اسکرو داریم، یک شفت نری داره. نگاه کنیم. کمپرسور هال اسکرو کمپرسور انگلیسی است. یک عدد شفت نری. سوال اینجاست که تو این مدل کمپرسورها کمپرس کردن به چه صورتی انجام میشه. مثل کمپرسورهای فلاددی که فلاددی که به دو ماردون داره، ماردون نری و مادگی نیستن. اینها یک دونه ماردون نری داره. کمپرس کردن توی این کمپرسورها به چه صورتی انجام میشه؟ این کمپرسور الان اومده کارگاه گروه مهندسی مهر اسفند تعمیر شده و باید بریم راه اندازیش کنیم.